قرار ابرهای بی وطن بیهوده پیمایی است. در آغوشم بگیر ای آسمان، روح تو دریایی است. دمی سرسبزی ما را به پای سرخوشی مگذار، درختی مثل من هر سال ناچار از شکوفایی است. تو هم بیچاره ای، بیچاره چون شیری که می‌داند فقط وقت عبور از حلقه آتش تماشایی است. چراغ حسن می‌افروزی و در شهر می‌گردی، ولی این دلربایی نیست، این تشییع زیبایی است. به مردم چون پناه آوردم از تنهاییم، دیدم که از تنها شدن جانکاه‌تر احساس تنهایی است. پریشانم ولی سر بر نمی دارم ز کابوسم. 40 سال است در یک پیله تاریک محبوسم. نباید سرنوشت صبر من بیهودگی باشد. مرا پروانه کن هرچند از پرواز مایوسم. اگر تنها شدم غم نیست، خاطر جمع باش ای دل، که گر با دیگران بیگانه ام با خویش مأنوسم. خدا را شکر آهم گرچه جانسوز است از عشق است، شبیه این و آن از ناامیدی نیست افسوسم. تو مهتابی و من مرداب، خوشحالم که امشب هم مرا از دور می‌بینی، تو را از دور می‌بوسم. گرچه مسجد را گروهی با تجمل ساختند، اهل دل میخانه را هم با توکل ساختند. عشق جانکاه است یا جان بخش، حالا هرچه هست، عشق بازان بین مرگ و زندگی پل ساختند. سقف آگاهی ستونی جز فراموشی نداشت، این بنا را خشت بر خشت از تغافل ساختند. بی سبب مهمان نواز مجلس ماتم نبود، این گلاب تلخ را از گریه گل ساختند. روز خلقت در گل ما شوق دیدار تو بود، از همان آغاز ما را کم تحمل ساخت.